سلام، وقتتون بخیر. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها، رسیدیم به قسمت سوم از فصل نهم. ما این قسمت در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون ساختار و فرایند بخش انبار در شرکت هاست. بچه ها، این جلسه قراره که از یک زاویه بالا بخش انبار رو نگاه کنیم و از نظر رویدادی و فرایندی اتفاقاتی که در انبار میفتن رو با هم دیگه مرور بکنیم و ببینیم. این قسمت قراره براتون یک ذهنیتی، یک تصویری از واحد انبار بسازه تا قسمت‌های بعدی که با هم دیگه در رابطه با مدل‌های مختلف رویدادها صحبت کردیم بتونید مطابقتش بدید با این ذهنیت و چارچوب کلی که تو ذهنتون هست و خب بازدهی و یادگیری جلسات دیگه خیلی براتون بهتر و راحت تر میشه. ما در واقع بخشی رو داریم به اسم انبار. این دایره‌ای که دارید میبینید با بک‌گراند سفید و عکس آبی وسطش که یه سوله هستش با موس هم بهتون نشونش دارم میدم، اینو فرض کنید که واحد انبار ماه. انبار تو شرکت‌های مختلف میتونه یه دونه باشه، میتونه 2 تا باشه. مثلا یه شرکت ممکنه یه انبار تو تهران داشته باشه، یه انبار تو اصفهان داشته باشه، یه انبار تو مشهد داشته باشه. ممکنه هر انبار نگهداری کالای خاصی رو انجام بده، حالا بهش میرسیم. و به صورت کلی اگه ما اینکه یه شرکتی چند تا انباره رو در نظر نگیریم چون خیلی فرقی نداره و اینکه ماهیت کالامون چیه رو در نظر نگیریم، خیلی کلی بخوایم بهش نگاه بکنیم، انبار جاییه که یک سری کالاها بهش وارد میشن. کدوم کالاها؟ همون چیزایی که قراره یا بفروشیم یا تو فرآیندهای تولیدمون مصرفش کنیم یا تو پروژه‌مون مصرفش کنیم و این کالاها وارد انبار میشن. به چه دلیلی وارد انبار میشن؟ یکی از مرسوم ترین ها و در واقع میشه گفت مرسوم ترین دلیلی که یه کالا میتونه وارد انبار ما بشه اینه که کالا رو بخریم و به موجودی انبارمون اضافه بشه. دلیل دوم اینه که اون کالا از انبار خروج پیدا بکنه و برگشت فروش و در نتیجه برگشت خروج انبار درش اتفاق بیفته و کالا دوباره برگرده به انبارمون، اونم به منزله ورود کالا به انبار میشه. حالا کاری نداریم که تو انبارمون بوده، رفته پیش مشتری و از مشتری دوباره برگشته به انبار، بازم میتونیم به عنوان ورود اینو در نظر بگیریم. دلیل بعدی میتونه تولید باشه. یعنی ما کالامون رو یه بار خریدیم، بردیم خط تولید، یه کالای جدید درست کردیم و اون کالای جدید رو دوباره وارد انبارمون کردیم. این هم میتونه یکی از دلایلی باشه که یه کالا میتونه وارد انبار بشه. دلیل بعدی ورود امانیه. همونطور که بهتون تو جلسه دوم بود فکر می‌کنم گفتم، خب خیلی از مجموعه ها با توجه به ماهیت و اون مدل کسب و کاریشون یک سری کالاها رو ممکنه نخرن و به صورت امانی از تامین کنندهشون بگیرن، زمانی که فروختن پولشو بدن، یا به هر دلیل دیگه‌ای ممکن حالا ما یه سری کالاهای امانی از اشخاصی بگیریم که یکی از دلایل ورود کالا به انبار ما میتونه ورود امانی باشه. دلیل بعدی اضافات انباره. اضافات انبار نمیخواستم حالا بحث اضافات انبار اینجا براتون بیارم، ولی باز بذارید خلاصه‌شو بهتون بگم. ما زمانی که انبارگردانی میکنیم، انبارگردانی میدونین چیه دیگه، میریم انبارمون رو میشمریم. مثلا میبینیم تو نرم افزارمون 10 تا کالا داریم، انبارگردانی کردیم 11 تا کالا تو انبار هست. اون یه دونه چی میشه؟ اون یه دونه خب اضافه شمردیمش، یعنی در اصل تو انبارمون باید 10 تا باشه ولی 11 تا. حالا این میتونه بابت این باشه که ما یکی از خریدامون رو فراموش کردیم بزنیم، برای همین تو نرم افزارمون کم موجودی داریم. اینجا میایم از یه رسیدی استفاده میکنیم به اسم اضافات انبار و اونو به انبارمون اضافه میکنیم. یکی از دلایل ورود کالا به انبارمون میتونه این باشه که انبارگردانی کردیم و اضافات انبار داریم. و دلایل دیگه ای هم میتونه داشته باشه. یه سایرم براتون نوشتم که اگه تو کامنت ها برام نوشتید مثلا آره این دلیلم هستش، بگم که توی سایر بهتون گفتم. خب من اون چیزایی که به ذهنم رسید و مرسوم بودن رو براتون نوشتم، ولی به هر حال یه سری دلایل دیگه هم برای اینکه یه کالا وارد انبار بشه ممکنه شما هم به ذهنتون برسه. اگر به ذهنتون رسید حتما تو کامنت ها بنویسید که بقیه کاربران بتونن ببینن که چه دلایل دیگه ای وجود داره که یه کالا وارد انبار بشه. بچه‌ها به کل این فرایند میگیم ورود کالا به انبار. کاری نداریم به چه دلیلی وارد انبار شده.
و یه فرایند کلی دیگه داریم به اسم خروج کالا از انبار که دلایل خودشو داره. مرسوم ترین دلیلش میشه فروش، دلیل بعدی میشه برگشت خرید. برگشت خرید یعنی ما یه کالایی رو خریدیم، وارد انبار شده، به هر دلیلی پسش میدیم، دوباره از انبار خارج میشه و به عنوان خروج کالا در نظر میگیریمش. دلیل بعدی میشه مصرف، کالا خریدیم، وارد انبار شده، برای مصرف پروژه هامون یا برای مصرف در خط تولیدمون از انبار خارجش میکنیم. خیلی راحت. خروج امانی. خروج امانی یعنی اینکه کالامون رو امانی بدیم به یه مجموعه یا از شخصی که حالا با توجه به دلیلش اون نگهداریش بکنه. طبیعتا از انبار ما خارج میشه، میره و در حساب امانی اون شخص اضافه میشه. دلیل بعدی میشه کسری انبار. کسری انبار دقیقاً برعکس اضافات انبار بود. اضافات انبار این بود: ما تو نرم افزارمون 10 تا کالا داریم، کالا رو شمردیم 11 تا بوده، پس یه سند اضافات انبار میزنیم، نرم افزارمون هم میکنیم 11 تا. یه موقع از نرم افزارمون 10 تاست، کالا رو شمردیم 9 تا بوده. اینجا کسری انبار باید بزنیم، باید عددی که تو نرم افزارمونه رو اصلاح کنیم، به عدد واقعیت برسونیمش، بعدش کسری انبار میزنیم و اون کالا رو خارج میکنیم از انبارمون. دلیل سایر هم داره، باز حالا به هر دلیلی که من به ذهنم نمیرسه ممکنه یک کالا از انبار خارج بشه. حتما بنویسید که یک کالا دیگه چه موقعی میتونه از انبار خارج بشه. یکی از دلایل دیگه هم که حالا میتونید در نظر بگیریم ضایع شدن اون کالاست. اون کالا نه فروش رفته، نه برگشت خروج، نه مصرف بوده، نه امانی بوده، نه کسری انبار، نه سایر که البته چیز مشخصی نیست، ولی ضایع شدن هم میتونه یه دلیل دیگه خروج کالا از انبار باشه. مثلا مواد غذایی بوده فاسد شده، مثلا یه کاشی شکستنی بوده، یه شیشه بوده شکسته ضایع شده، به هر دلیلی دیگه قابل استفاده و قابل فروش نیست و اونم میتونیم به عنوان خروج در نظر بگیریمش. به کل فرایندم میگن خروج انبار. بچه‌ها کل حسابداری انبار همینه، یعنی شما محاسبات این ورود و خروجا رو یاد بگیرید، نحوه ثبت سند حسابداری این ورود و خروجا رو یاد بگیرید، کل حسابداری انبار رو یاد گرفتید و اصل کار بیشتر اون محاسباتشه که حالا قسمت‌های بعدی کم کم بهش میرسیم. تو هر قسمت من خیلی ریز و با جزئیات براتون محاسباتش رو آموزش میدم. و کل این فرآیند هم با یه سری فرما اتفاق میفته: فرم رسید انبار، برگشت رسید انبار، خروج انبار، برگشت خروج انبار. از فرم‌هاییه که ما تو نرم افزارهامون داریم و دلایل ورود و خروج کالامون معمولاً با این فرما ثبت میشه. حالا چه فروش باشه، چه مصرف باشه، چه امانی باشه. مثلا در زمان فروش خروج انبار میخونه، برگشت خروج، برگشت رسید میخوره که اینا بیشتر نرم افزاریه، ولی اسامیشو آوردم که باز به گوشتون آشنا بشه. بعدن که دوره حسابداریمون تموم شد و وارد دوره نرم افزار حسابداری شدین، دیگه یکم آشناتر هستین و آمادگی بیشتری دارید. اما بچه‌ها به صورت کلی انبار در شرکت‌های بازرگانی یه ساختار این مدلی داره: ما یه واحد انبار داریم، یه شخص تامین کننده داریم، یه شخص فروشنده داریم. از تامین کننده کالا رو میخریم به مشتری، بدون اینکه کالا رو تغییر بدیم کالا رو میفروشیم. یعنی یه فرایند ورود و خروج کالا که ورودش با خرید کالا اتفاق میفته و خروجش با فروش کالا اتفاق میفته در شرکت‌های بازرگانی داریم. حالا این شرکت بازرگانی میتونه یه دونه، 2 تا، 3 تا انبار داشته باشه و کالاها رو در انبارهای مختلف دپو کنه و در نهایت بفروشه و هیچ تغییری هم در ماهیت کالا ایجاد نکنه. یه ساختار دیگه داریم برای شرکت‌های تولیدی. فرق داره بچه‌ها. در شرکت‌های تولیدی ما یه انبار محصولات داریم، یه انبار مواد اولیه داریم، یه خط تولید داریم. این ساده ترین ساختاریه که میتونیم برای شرکت تولیدی در نظر بگیریم. این ساختار همیشه ثابت نیست، نرید یه جای استخدام بشید بگید باید یه انبار مواد اولیه و یه محصول داشته باشین چون رجبی گفته. نه، ممکنه ما 50 تا انبار محصول داشته باشیم، 10 تا انبار مواد اولیه داشته باشیم، انبار نیمه ساخته داشته باشیم، نه یکی نه 2 تا، 20 تا اصلا انبار داشته باشیم. و من میخوام ساده ترین مدلش رو بگم و کم کم که حالا از دوره های مقدماتی به پیشرفته رفتیم، تو پیشرفته ها دیگه مدل های مختلف هم بررسی میکنیم، ولی اول از همه باید از مدل های ساده شروع کنیم تا به مدل های پیچیده تر برسیم. ساده ترین مدلش پس میشه زمانی که ما
یه شرکت تولیدی داریم که مواد اولیه رو میایم از تامین کننده میخریم به انبار، و این برام که یه مشتری رو داریم از تامین کننده میخریم به انبار مواد اولیه انتقالش میدیم و در نهایت مواد اولیه رو میبریم تو خط تولید. مثلا اینجا مواد اولیه گندم یا آرد نمیدونم هر چی که هستش میره تو خط تولیدمون، تبدیل میشه به نون و اون نونه میره تو انبار محصولات، از انبار محصولات هم تحویل مشتری میشه. ببینید این میشه ساده ترین مدل از یه شرکت تولیدی. پیچیده تر از اینها هم وجود داره که بعداً باید در موردش صحبت بکنیم و بهش برسیم، فعلا جاش نیست. اما خب در این ویدیو من سعی کردم به صورت خلاصه، به صورت ساختاری، نموداری و اشکالی که دارید میبینید فرایند انبار رو، اول رویدادهاشو بهتون توضیح بدم، دلایل ورود و خروج کالا به انبار رو توضیح بدم. یه نکته‌ای که اگه برگردیم تو اسلایدهای قبلی میخوام بهتون بگم، بچه‌ها نگاه کنین اینجا نوشتم دلیل ورود موسم منو ببینید، دلیل ورود کالا به انبار میشه خرید، دلیل خروجش فروش. ولی اینجا حرفی از فاکتور خرید و فاکتور فروش نزدم بچه‌ها. رویداد خرید و فروش رو با رویداد مثلا ورود کالا و خروج کالا به انبار جدا در نظر بگیرید. ما زمان ورود کالا به انبار یه سند ثبت میکنیم، زمان خروج کالا از انبار یه سند دیگه ثبت میکنیم، زمان فروشش هم یه سند. یعنی یه مشتری اگه بیاد یه کالا از ما بخره یه فاکتور فروش میزنیم، سند فروشش رو میزنیم، بعد کالا رو از انبار خارج میکنیم، سند انبارش رو میزنیم، بعدم تسویهش میکنیم، یعنی پولش رو میگیریم، سند خزانه و تسویهش رو میزنیم. اینا رویدادهای مختلفیه که یکی از دلایلی که اصلا من این دوره رو به فصلهای خزانه و انبار و فروش اینو تفکیک کردم این بود که اینا رو بتونم تفکیک بهتون بگم. و فعلا ما خزانه رو تو فصل قبلی با هم دیگه رفتیم، انبارم که تو این فصل میریم، فروش هم تو فصل بعد بریم، دقیقاً متوجه میشین که به ترتیب چه رویدادهایی زمان ورود و خروج کالا به دلایل خرید و فروش اتفاق میفته. فعلا حالا در همین سطح بدونید. خب این اسلایدر رو من میزنم جلوتر که برسیم به سوال اصلیمون. واحد انبار در کدام مدل شرکت ها وجود داره؟ انبار تو شرکت های بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری و شرکت هایی که حالا فعالیت غیر تجاری دارن ولی مثلا کالا نگهداری میکنن میتونه وجود داشته باشه. تو بازرگانی ها قطعا هست، تو تولیدی ها قطعا هست، توی پیمانکاری ها میتونه باشه میتونه نباشه. پیمانکاری هایی که حالت خدماتی دارن، شرکت های مشاوره‌ای، آیتی، نمیدونم خدمات پشتیبانی، اینا خب خدمات دارن، طراحی سایت، اینا پیمانکارن ولی کالایی ندارن. خب اینا انبار هم ندارن اگه کالا ندارن. ولی شرکت های دیگه که مثلا تو حوزه ابنیه و ساخت و ساز و حالا موارد دیگه وجود دارن، اینا خب کالا دارن پس انبار هم دارن. شرکت هایی که فعالیت غیر تجاری دارن ولی خب فعالیتشون از نوع انبار کردن کالا، تو اینا هم انبار وجود داره. چون به هر حال زمانی که تو هر بیزینسی کالای ملموس فیزیکی که بتونیم ببینیمش و لمس کنیم وجود داره، این کالا باید یه جا نگهداری بشه و اونجا ما میگیم انبار، به خودش هم میگیم کالا. بچه ها این جلسه همون تموم شد. اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد، دوست دارید که ما رو بیشتر دنبال کنید، از ویدیوهای جدید با خبر بشید، ما رو در چنل یوتیوب سابسکرایب کنید. اینستاگرام، تلگرام و وبسایتمون هم هست. ویدیوهای کامل میتونید داخل وبسایت و یوتیوب فقط ببینیدشون. ما در قسمت قبلی اصطلاحات و تعاریف انبار رو داشتیم. این قسمت ساختار بخش انبار رو با هم دیگه دیدیم. در قسمت بعدی هم وظایف و اخلاق حرفه‌ای بخش انبار رو با هم دیگه خواهیم دید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.